بعد از 20 چند سال بگویم، بعد از 2 دهه زیادتر بگویم، پل خشتی را پاککاری کردن. والا اینا خیلی خوب شده، دیدم اینجا ساعت پاک شده. بیا در پالیم بیا که صحیح بیایی. بیا اینجا بیا که درست بیایی. سمسه کدام جای را آباد میکردن، بعد از اون بازو خلاص دوغ انداختن. 81 گیتار وی دوست ماتی ماما. بازار دیگه چی بگه والا؟ ها؟ دیگه چی بگه؟ حالا خود تو این جوانا قلب ما هستند، جگر ما هستند، آینده وطن ما هستند. خوش میشم، ما دائم تو را در تلویزیون میبینم، خوش میشم. در 40 سال می دفعه چندم است که پاک میشه؟ والا ما خیلی رقم پاکاری را نوجیدم به خدا. امی کار هم خوب شده کم بد شده. 5 وقت نماز زکات بخون، خدای تپوش میباشین، خدای نیشه میباشی به امر خدا. که تا نفوس افغانستان خودش اصلاح نشه و با خدا نشه، حکومت سرخانه کیست تا چه سرخانه کی بشینه که قسم نخو قرآن نخو که خدا به تو رحم کنه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام براتان برسه وطندارای گل، خانواده های بسیار عزیزی که از طریق تلویزیون آریانا در افغانستان، از طریق آریانا نیوز و در پهلوش کسایی که بیرون از افغانستان هستن، هموطنای ما از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را تماشا میکنید. همیشه خوش آرام باشید. خدا کمتر نکنه که گزارش‌های قبلی را تماشا کردین، نظریاتتان با ما شریک ساختین در قسمت گزارش‌های کنترل، در قسمت گزارش‌های معرفی بعضی از مناطق کابل. خب شما هستین که ما هستیم، همیشه در خدمت شما هستیم و امروز هم خواستیم که بیایم یک گزارش ویژه از منطقه پل خشتی برای شما داشته باشیم. ما گزارش‌های زیاد از پل خشتی برای شما داشتیم، اما این بار متفاوت‌تر از گذشته، به دلیلی که بعد از 20 سال، بعد از 20 چند سال بگویم، بعد از 2 دهه زیادتر بگویم، پل خشتی را پاککاری کردن. امی منطقه پل خشتی را پاککاری کردن. بیا در پالیم بیا که صحیح بیایی. بیا اینجا بیا که درست بیایی. سمسه خدا خیر بده وطندارای ما. یعنی وضعیت است دیگه، چی بگویم؟ امی هم یک محبت است، خیر است. به هر صورت یعنی بعد از 2 دهه پل خشتی را پاککاری کردن. شاید هم اینجا میالف شما که من استاد هستم شاید تعجب بکنین که اینجا چقدر بیروبار بود، وطندارای ما بودن، دستفروشا بود، هر چیز. بیاییم که از امی سمت برای شما پشت سر خود مسجد پل خشتی را شما تصویر دیدین در اول گزارش و این قسمت تا خود چوک پاک سازی شده. بسیار کم از رفیقات می چارده بغل هنوزم هستن، بسیار کم، ولی در اصل اینجا را پاککاری کردن تا خود چوک. ولی گپای هم هست که تشویشا هست که کسایی را که از اینجا بردن کجا بردن، کار و بارشان چی رقم است، وضعیت هم خراب، بی‌پیسگی هم زیاد. السلام کاکایم جور هستی؟ در تلویزیون زیادتر وقت میبینم فامیلی، از پشت خیلی خوشحال میشم که مردم یک رویه خوب میکنی. با عزت آدم هستی، خوب آدم هستی. کاکایم نام تا بگو برام. عظیم الله است. کاکا عظیم الله. باشنده کدام منطقه کابل است؟ ما باشنده کارت نو. کارت نو زندگی میکنم. بله. این طرف پل خشتی می آمدین یگان چکر؟ والا می آمدم. چطور شده؟ والا اینا خیلی خوب شده، دیدم اینجا ساعت پاک شده. پاک شده. بسیار خوب شده، فهمیدی مردم تربر نمیتونست وقت اینجا زیاد مردم به بیروبار بگال خیلی خوب شده. حالا خوب شده. بدلت شده؟ بیخی بدلت. حالا اگه نه چطور تو دوستای تو پسرت میگرفت اینجا که استاد شده؟ نه بابا. در اینجا که می آمدی کتی یک 5 نفر خوشاناده شونه میخوردی. آن تو بیا کاکا در پالیم بیا اینجا بیا. اینجا. اما تو نبود. سلام. خوب هستی؟ شکر. از کجا رسیدی خودت؟ ما از چی آمدم؟ دوغاباد. خب دوغاباد. تو باش که مرا چندین نفر از دوغاباد گفته میگن از می گپ میخیزه. گپ میخیزه. امی دوغاباد قصهش خبر داری؟ یک دفعه ما اونجا گزارش گرفتم، یکی گفت که بیادر امی دوغاباد هم چون کدام جای را آباد میکردن، بعد از اون بازو خلاص دوغ انداختن. من از یاد خنده گرفت.
باز یک تعداد دیگه گفت نه این رقم نیست. همین قصه همین خیلی کوتاه بگو که روشن شه. من اونجا مواطن اصلی اونجا نیستم، کرایه نشین هستم. پرسان نکردی که دو آواز. من اونقدر معلومات ندارم در اندازه که شما معلومات دارید، اما اندازه من اطلاع دارم. همین دوغ بوده دیگه. شاید حقیقت دوغ باشه دیگه، که دوغ آباد میان، شاید بدوغ آباد شده باشه. یعنی همین گپ بوده. به هر صورت خوش آرام باشین. این پل خشتی نظمش بعد از چندین سال نظم جور شده. جور شده بخیر. این عالم خدا کنه که برم رفیقام یگان جای صحیح جور کرده باشن به کاروبار. بیا خدا مهربان است، مردم غریب کار است، باشون جای بده دیگه بده، فهمیدیم مردم خوشحال. بسیار تشکر. قربان شما، سلامت باشید. تشکر به مانی خدا. بسیار تشکر. اینجا در ماه مبارک رمضان یک گزارش افطاری داشتیم از اینجا. البته همه ساله در رمضان ما بر شما گزارش داشتیم از اینجا. در ابی جایی که من ایستاده هستم قبلا هم کراچیا بود و بعض چیزهای دیگه بود. این لالای مثلا که 2 دانه کوک آورده. جور هستی؟ جور هستی، خوب هستی؟ صحتت خوب است؟ شکر بخیر باشی. قربانت. این کوک است، ایشام کوک است. اردش کوک. میشه خود دیدم ما گفتم میشام شاید کوک باشه. ایش نر استش ماده است. یکی نر یکی ماده. یا فرمیست یک به جوره جنگ نمیکنه. به جوره جنگ نمیکنه. از کجا آوردی؟ این از قلعه موسی. از قلعه موسی. سم صحیح، اما تو چی میگن؟ یگان تا میگن ما دینمی در داخل شدیم دینمی فضا و کفتر بازی و کوک جنگی. هر کس از کس کوک نگاه میکنه، کس کناری نگاه میکنه. شوقیستی یا صحیح مسلکی؟ والا نه شوقی هم هستیم دیگه. شوقیست. هر وقت دیگه سر چوکی نمیشه یگان خرید فروش میشه. نه والا ما میتونی از گندیوال ما گفته که برم بفروش. از اندیوال. حالا چند خاط خریده؟ والا تصویرش ببینین. کوک از دیگه نرکاو کسی شاید در دوش دیگه 20000 میگم که چند میخره. هر دوی از زیر 20000. 20000 خاط خرید؟ دیگه خدا میدونه دیگه. نه خاط. دیگه جرامت داره دیگه. جرامت. خب بخیر باشی. برو خیلی هفته از بیبی که کدام تا خریدار پیدا میشه نه. بخیر باشی. بسیار تشکر. قربانت. این سرک است که به طرف پل محمود خان رفته از بغل دریا. یگانه نظمی که در اونجا دیده میشه امی نان فروشایی که در اونجا هستن که در رمضان ما بر شما گزارش داشتیم از اون قسمت که اونجا یک رفیق هم داریم اما کلانتر است مچم که حالا در جایش هست نیست. موسی سمنگان مچم هست نه تو سعی که بچه کمو هست یا جای رفته یک خبر از امور بگیرید تا اون وقت ما نمیشه از میلی بسا براتون بگویم. میلی بسای دولتی چند خبر گزارش داشتیم که تازه و فعالیت شروع کردن. میلی بسای ما خیلی سابقه است. این کاکای مینیجه از کدام چیزی گفتنی داره. من فعالیتشان هم میگفتم کاکا از خودشان نه فعالیت میکنم. چطور است؟ شکر از خدا تیر میکنم. میگن که ما خیلی سابقه است در این پل خشتی. 81 این طرف این دوست ما سال میشه در بازار سال. چرا کاکا خار شد؟ چی کار از اینجا؟ اینجا سابق کی بود کراچی داشتن چی فروشی میکرد؟ چارجر. همیشه دیگه من سر ریش همیشه سفید ساخت. بسیار سابقه. حالی چطور شد اینجا فرصتی شد بدلتان شد نشد؟ والا خوب شد بیروبار زیاد شده بود یک ذره. بیروبار زیاد شد. یک ذره گدودی بود. گدودی زیاد بود. بسیار تشکر. بخیر تشکر. بخیر باشه. بخیر باشه. ساعتت خوب است؟ بخیر هستی؟ تو چیش میشی؟ کلینرش هستی؟ باش کال تو قار نشی سرم. نام سمی جان. کلینر این موتور است؟ بله. این موتور کجا میره؟ قلعه زمان خان سرک بالا. از این نمیشه این ازگاه چقدر وقت میشه نو شده؟ این دور امارات که آمد تیره نو کرده. دور امارات. بعد از امون باز ازگاه میشه امون وقت ساختن یا حال تغییر آورد؟ حالا یک چند روز میشه ما را گفته جا پیش است چه سابق همیشه بود. سابق در جای از یا خود دیگه غرفه ها و دکان ها. وای موبایل فروشا بودن. این خوب شده نظم شده که میلی بس آورد. خوب شده سرزره خوب شده. بسیار تشکر. تشکر زنده باش. بسیار تشکر. باش که لالایم چی میگه اینجا خو؟ جور هستی؟ شکر از بخیر باشه خودت خوب هستی؟ چی گپ است؟ والله خیر و خیرت است تو دیر است. خب دیگه چی بگه والا؟
ها؟ دیگه چی بود؟ حالا خود تو امو قصه چی باره؟ دو نفر آمد و گفت ما چی بگوییم، میگم ما چی بگوییم، باز خداحافظی کردن رفتن. چطور هستی؟ شکر نام از بخیر باش. عبدالباری. باری جان از کجا آمدی بخیر؟ از کارتیناو. از کارتیناو. چی کار بار؟ بیکار هستیم. هم 1 سال از بیخی دلم کفیده ای افغانستان. چی شده حالا دلت کفیده؟ چون به خاطر چی کفیده دل؟ بیکار هستی بیکار. بیکار است. نرفتی بیرون؟ والا 2 دفعه رفتم تا مرز ترکیه ردمر شده. پس آمدی؟ بخیر. حالی برای کسای قاچاقی میرن خوب است یا نیست؟ بسیار خوب نیست. زنای بیچاره که میره دیگه چیزا میشه تو سوسو. و مردم که میره بسیار خطرناک است. هر کو بالا میکنه موتر چپا میشه. 3 دفعه باز موتر رفتیدیم. بسیار خطرناک میره. هر کس اگه میره قانونی بره، قاچاقی نره. حال کجا میری؟ حال شارنو میره. شارنو میری؟ چی کار و خدمت به من؟ خدای بخیر باشه. بخیر باشه. بخیر ساعت باشه. چند بجه مندازه؟ این 2:30 تا 11 شب سعی کنم. 2:30 دا چی؟ 11 آریانا. آرانیا 2:30 بجه. چیز کار خدمت نیست. کاکا جور هستی؟ جور هستی بخیر. ساعتت خوب است. شکر فضل خدا. فامیلا کل خوب هستن. با عزت. طرفای ما قراره است، طرفای شما قراره. خیر خیرت است. با عزت باشید. خدا وطن ما و شما را آرامی کنه. دیگه هر طرف آرامی است. اینمی یک ذره مشکلات زندگی مردم هستن، خدا حلش میکنه. و هم جور خود شد. جور میشه با توکل خدا. همین پیشتر روز یک کس را دیدیم، یک کاکا بسیار ضعیف بود، زار و ضعیف بود، با اسکل خدا گرفته بوده. ما از این بچه قصه کردیم، گفتیم اینه یک وقت یا ما را وارو یک جوانی داد. شوایی پس جان پدر جوان ما خود جوان ها را زیافتر دوست داریم. جوان ها قلب ما هستند، جگر ما هستند، آینده وطن ما هستند. خوش میشم. ما دائم تو را در تلویزیون میبینم، خوش میشم. اینمی که اینجا آمدی و کتمک در قسطات شدی، این به ما بسیار ارزش داره. عزت باشه. از خداوند میخوایم که وطن ما را یک آرامی به وجود بیاید. و اگر برادر طالب ما هستن، افغان ما هستن، اگر ما هستیم هم افغان ما هستیم، اونا ملامت نیستن. یک تعداد از اینا نو از کوه پایان شدن تا زمانی که در شهر یا بگردن علی شون بفهمن و رسم رواج وطن کابل یاد بگیرن، خود به خود اسلام میشه. باز عقیده ما و شما به خداوند از کاری که خداوند کنه هیچ کس کده نمیشه. بسیار تشکر. بخیر. همین یک چیز دیگه که همین کدام قسمت کابل زندگی میکنی؟ حالا اصلا خود جای پدری و اجدادم همین شور بازار کابل است. این حالا چقدر خوب است. خب حالا کجا زندگی میکنی؟ حالا در ورکشاپ‌های پل چرخی هر طرف غربی پانتون میگن، اونجا از خانه. اونجا زندگی میکنی؟ کرایی زندگی؟ نه، اون فضل خدا. خب از خدا. شکر. نه اون دیگه شنا نگو. سعید نصر خودت باشه کرانتی. همین پل خشتی چقدر خوب پاک کردن. بسیار خوب شده. یک چیز بسیار خوب و نیک. همونطور که آیسته آیسته اعتراض ما مردم هم که هستیم، اگر راست پرسان کنی اینقدر علاقمند به کلتور شهری خود نیستیم، به باقی وطن خود نیستیم. همه چیز در گردن دولت میپرتیم. دولت خود نمیتونه. تو این همیشه بادرنگ فروختی، پوستش در زمین انداختی، نه؟ اینا را اگر میره فروختی، اما را جمع کردی یک صندوقه که در بغلش موندی، اگر تربوز داری، اگر میوه داری، اگر هر چی داری، او را در یک صندوق انداختی و از او استفاده کردی. 1-4 تا غریب بیچاره را دکاندار هستن، نه؟ پیسه دار هستن، کمایی دارن. یک سطله کبانن هفته به هفته نفر بگوین که برادر نمیشه بیا می پیشری دکان جارو کو پاک و ما تو هفته 10 روپه 20 روپه میتیم. یعنی یکی ما اگر دست خدا که دولت یکی نسازیم و دولت دست خدا با ما نسازه، ما اگر دولت دوری کردیم هم جور نیستیم، اگر دولت از ما دوری کرد هم جور نیست. ایتو ساده فکرش نکن. هر دو یکی به دیگه ضرورت داره. ضرورت یک زنجیر است. کی است؟ حالا اگر بگیم که طالب گم، این خود درست نیست. به خاطر از اینکه افغان ماست. اگر او بگوید که شما گم، هیچ امکان نداره. هیچ امکان نداره که ما تو یک گپ زدی که ما تابال اینم تو یک چیز را نشنیده بودم. اولین دفعه است کاکایم. ولی چقدر خوب با مفهوم. قربان تفته و زیاد دیگه استاد نشو. کار خدمت ما است. خداوند با عزت داشته باشه.
میتونم یک نونک بتونم تو خدا وقت هیچ همین محبت همه چیز است. با عزت باشین خدا. الان نگهدار. با این سمت ما بیاییم که بریم پیش از همین رفیق ما که دیر شده خبرش نداریم. اصای مرد از این پرسان مزاق میگم. چی شده؟ این بسیار ترکیه 5-6 دفعه رفته. چی خیر دیدی از این 5-6 دفعه ترکیه رفته؟ سال از دی بازار کار میکنه. خیر ندیدیم. خیر ندیدی؟ نه. خیر دیگه نمیری یا باز میری چرا؟ نه دیگه خود وضعیت ها خراب است سال دیگه. وضعیت خراب. یا کلاش کشتن است. 5 دفعه که رفتی یک دو دفعه که رفته بودی خود دیگه نمی رفتی دیگه. خب مشکل بود که بریم تیر شیم بریم اونجا برسیم بخیر دیگه. هیچ کار بار نمیشد روزگار. نه دیگه اینجا کاروبار نمانده. حالا کارا خراب شده برو لالا خدا. فقط همینجا می خبر موسی سمنگانی را بگیریم باز ما شما خواد رفتیم طرف چاو گفته که یک جای امونجا یک کمک هنوزم رفیقای ما از باز که از او گپ خواد زدیم. ما پیشتر ندیدمت بابا گفت رفته. رفته بودم تورات کردم با خدا. چی حال داری صد خوب سلام خوب هستی جور هستی و خیر هستی جان جور است باش که دیر وقت شده کاکایم سلام برسن خیره سلام خوستی جور هستی و خیر الحمدلله خیر خیریت ایمک خبر شما رو نگیرم کی بگیره الله جان اولت بگیره فیادی الله باشه قربان سر بیاد دارم بخیر اومدید خیرتی ان شاء الله خوش شدیم من از دیدن شب روزا بخیر تیر میشه قربانت رمضان بخیر تیر شد بخیر باشه گلم میفهمم کسی از ما پرسان کرده بود گفت از موسی سمنگانی پرسان بکو و بگو که چرا قدر تب خوش است این حال ای تو اینمی مردم که پرسان کرده به خاطر اسی که 5 وقت نماز کوی تب بخونه پیش الله پاک راست بگردی خودت خدایی تب خوش میشی مامان جان ها پیش الله که تو تب خوش باشی الله تو را نگاه میکنه کل کارات ولی تو پیش پای نخورم بسم الله نمیگن از اینکه پیش از این پیش پای بخوری بسم الله بگو الله هر دقیقه ما دا چیزت میه دا کمکت میه دا پذیرایی میه صدقه ازشون فهمیدی گلم ای خاطر تب خوش رازت یگانه راز تمیز که 5 وقت نماز میخون 5 وقت نماز کوی تب بخون خدایی تب خوش میباشین خدای نشه میباشی به امر خدا قربان نشه اون نشه نقلی نه نشه اصلی دیگه اینمی ما کلش تجربه داریم 60 سال 65 سال سن ماست کلی از این تجربه است قربان سرشم ها گلم موسی جان زمنگانی که است اینجا کاکای دیگه من میباشه در این وقتا کاکا محمد الله ازن خوی هستن ما همیشه که در پل خشتی بیایم چی که کامرا و ما چی بدون از یک دفعه خبر از یارا میگیرم ما یارا بسیار دوست دارم به خاطر که اینجا بسیار خوب نان سودا میکنن نان بیجوره قربان سرتون این رقمیز دیگه حال گپ در پیسه نه ولی ایر دو تلو که نان ببره بالا جای چی کمیاره اینا 40 تا نان برده چند تا برده بودین 40 تا اینا 4 دانه چی که پس بالا هر دانش 10 دانه نان ولی هر چی که ما 10 دانه نان است سمنگانی صاحب بگو سر از زمین نظم یگان ذره بگو که چقدر خوب شد همین نظم پل خشتی بعد از چند سال استاد قان مردم خو همین راه پیدا کرده نمیتونستی یا سیاست مردم یا دیگه مردم کاش که همین کراچی در یک جای بانن لکن سر سرک باد بند میکنن اینمی کارشون خراب است اگر در بغل سرک بانن پرده خود کنن هیچ با مشکلی نداره ولی خیر رقم پاکاری را ما در چند سال ندیده بودیم لالا یکی زورشون هم نمیرسید تقریبا 40 سال گفتی نه اینجا 40 سال بله 40 سال بعد 40 سال کی اینجا بودی در 40 سال همین دفعه چندم است که پاک میشه والا ما خیر رقم پاکاری را ندیدم به خدا در 40 سال دفعه اول است دیگه دفعه اول است بله واقعا نودیدم اول ما معلوم میشه که خیلی خوب است خوش هستی اون بیرون نگو یک بابوشکر فدای سرت میکنیم گفت گفت ما ترسیدم کار نشهش بسیار کلان شده نشهش پران خوش باشه لالای تن عزت باشی کاکا محمد الله دیر شده ندیدیمت شکر که خوب هستی خودت شکر الحمدلله با دعای جانم قربان خوب است نیست که مدلم جمع شد چرا نه جانم چندان قربان یعنی که خوب است دیگه شکر الحمدلله دعا کنه خوب است جانم بخیر باشی دم کاسه شوروا که یک دو لقمه مانده بود رفیقا گفتن که والا به شکت از به خدا شوروای انخویی را خورد باشین برای جان چاشتم باشین دیگه شوروا می قروانه برای جان بخیر باشی همین هر جایی که بازار نانش خراب باشه در پل خشتی دیگه بازار نان خوبه همونطور نیست بله بله به خاطر زحمت میکشیم ستره است برای جان کلان است
ارزان است برجان در وزنش زیاده است. زحمت سرش میکشیم شو تا صبح برای نفر است که میشینه زحمت میکشه ایلا که تخت میزنیم مرا بله قربان فقط همه یک اولتان نگرفتم گفتم باش که گفتن ده با خدا این قابل پلو والا هر گپت به ما قابلی ازبک شغل کارا میگم میاره درو هنوز لوکس نشیتونم کنه اما تو قابلی ها با خدا وی که نگفتی گنگس و گل بری از طرف تیل پلو کنجیت پلو زغر پلو تیل پلو کنجیت پلو تیل هم اندازن کنم نه تیل خاص از قربان سرش هم کنجیت تیل خاص قابلی دیگه قابلی دیگه خونشیت کنه دیگه اما تو قربان سرش هم با عزت باشی بسیار تشکر کاکا محمد الله خبرتون نگرفتم خوش باشین با عزت باشین فقط امر دایت یک و ماست والله تو بگیرم خوشحال باشی هر ساعت همین که گفتن تغییر در پل خشتی آمده گفتم موسی سمنگانی ببینیم که آلو را به جای نکرده باشه مورا غرض نداره تا پس خدا در گوشش تمنه کن قربان سرش هم خوش باشه لالا ما یک دقیقه قصه دیگه من مونده که سمنگانی صاحب شما چند تصویر ببینید خوش باشه لالا گل من تشکر از شما که با ما هستین. این رفیقم که میبینین دست چپم ایستاده است این در اینمی بازاره که قبلا همیجا تلفن‌ها را سودا میکردن معاملای عجیب و غریب بود تلفن‌های مستعمل تلفن نو همین حساب بخیر دیگه گدوات بود من نفهم کامت کونه فروشی دیگه فروشی از بسیار سابق است همین نام تو بگو نامم سید اشرف است باشنده همین شهر کابل هستم از این شهر کابل هستم این همیجا بدر آل موبایل فروش برآمده پیش ساعت فروشی بود رادیو فروش ها بود تای فروش ها گلم فروش ها حالا به این موبایل فروشی تبدیل شده اینجا یک روز می کار میشه یک روز نمیشه غرفه بود غرفه را جمع کرده پیش از اینکه غرفه بود میزای وترینای ریزه بود او را تبدیل کرد بر غرفه را حالا پس کرده داد مردم غرفه کلشانه به اون استقامت لب دریا برده تا پل یک پیسگی اونجا کس نمیره کل مردم وارد شده بینمی بازار اینمیجا کنه فروشی یک آدم از اینجا یک چیز را میخره میره اما او طرف نمیره نمیفهمن کجا کنه فروشی است یا نه حفیظ قند دقیق حالا این حالا به من بگو که همی کار خوب شده یا نشده همی کار هم خوب شده که هم بد شده خوب باید شد که این راه آزاد شد تا یک موتر میره هرچی برونم دکاندارا بدر یک دستفروش ها یک دکان یک غرفه جور کنه هر فامیل سعی کنی که یک نفر کارگر داره 10 نفر نانخور داره باید جور شوه برشان یعنی یک جای دیگه مشخص شوه برشان جای مشخص شد در این کدام اعتراض ما موافق هستم همین کسی که به جای میشه نظم آمده کل چیز فکس شده همین حالا در پل خشتی باورت نمیشه که پل خشتی هست یعنی اما باز طرفداری هم هستن باید بر کسایی که به جای شدن جای پیدا شه مردم مشکلاتشان حل است حفیظ قند زنده باشی زنده بازار بود سابق همون نام از همون چی بود بازار کونه فروشی بود گلم فروشی چی میگفتن بازار دیگه سیدی فروشی بود یک بازار مردم هر چیز میگفتن سیاهیش هم نام سیاهیش بسیاری نام سیاهیش بود میگفت بازار ناخرابات است دیگه اینجا جنگل است خوبم داره خرابم داره دقات خوب بدر خراب میسازه خوب میسازه اینجا تلفن گل پر میکردن او دیگه زمان بود که همه به بنده باری بود حالا کسی کار اجرت نداره که سابق بوده چه رقم آدم بود که او را دیگه یگان کل کور بود یک مال جور میدادیش نمیخرید اما گل پر کلگی را میخرید حالو کل کور او کل کور خیلی جور چرا کل کور میداد حالو کل کور به خاطر پیسه از او و در از او عادت شد چی شده بود گفتی عادت کرده بودن واده از ما یاد گرفته بودن مجبور بود دیگه این کارا بود دیگه حق پدر مادر آزار بود که این کارا میکرد یعنی حل سال نام چی است چور بازار چی کده نکو بچه شوخی نکو آزار نته نه امیر رفیق ولی کنه شاهزاده از مجبوری از مشکلات میاد ولی کسی از کس از عوض بیا حالا خوب از شدم که راه واس شد یگان مریض که جور شو براتون حالا یک زمینه مساعد شو که این مردم دیگه منمی جاست یعنی بر از میام یک کار حالا خود دیگه چیز کار نمونده یا تاکسی یا کراچیوانی یا این موبایل فروش یعنی کلش از مجبوری آمده هیچ کس از عوض میگم ما امرای عامر صاحب حوزه اول صحبت کردیم آقای صدیق الله منصور نامش است نه جان ما رفتم پیشش
گفتم یک مصاحبه همراه خودت می داشته باشیم که تغییر در چند قسمت سایه شما آمده. ما به دفتر شما میایم، پخش مستقیم از طریق صبح زندگی گزارش می داشته باشیم. گفت سعیس ما در ایمینیمی هفته وقت پیدا میکنم، شما بیاین، ما به سوالای همی کسایی که در اینجا مشکل داره برای کلش جواب میگم. یک سوال هم همی است که باید بر شما جای پیدا بکنه و این میرم وظیفه خود دارم. بگو سوالت. یک سوال هم همیست. اول سلام برسه به هموطنان کسایی که ما را میبینه، بیننده ما هستن. جالب مردم هم کس والا این روز که میاد اول خودم 5 تا نون پیدا میکنی، شوق میری امور به اولادت میتی، جیب خالی بری نه میوه میگیریم نه چیزی. اینو تو جان جالبه موافقم. اینمی کوتاه سوال تا بگو که چی باید شود باز پرسان. سوال کوتاه می نمیست که غم مردم خورده شو بیاد، مردم گشنه است، بیچاره است، تشنه است. اوه بیاد هر چی حال داره. سال نو دیده بودیم. سال نو هم دیده بودی، بازم هم دیدیم. قربانت شم. باشه او را حتما خواد خوردیم. شکر که جور هستی. کاکایم تازه رسیده باش، کاکایم نگویه که من سفید هستم از گوار. برو بخیر باشی کاکا. وقتی ما تمام است، کدام گفتنی داری در خدمت؟ گفتنی ما اینمیست بیادر که تا نفوس افغانستان خودش اصلاح نشه و با خدا نشه، حکومت سرخانه کیست تا چه و سرخانه کی بشینه که قسم نخو قرآن نخو که خدا به تو رحم کنه. در افغانستان اگر کسی حلال خول است بیا که من نامش بتم. وقتی کل ما حرام خوردیم ملت هم میگم برد کل ما حرام خور هستیم، قسم خور هستیم، رحم خداست کجا؟ خدا به ظالم رحم میکنه؟ هر کدامتان اگه میگین ما قسم خور نیستیم بیاین میدان شوین، بیاین پیشیمه استاد شوین تا که با خدا سیده نشن، با خدا نشون. برادر در جان برادر زدن بس نکنه، برادر جدا دادن بس نکنه، به این ملت خدا رحم نمیکنه. قربانت کاکای. چند فیصد درای خدا هستیم؟ ما اگر از من راست پرسان کنی کل درای خدا هستیم، مگم در 90% هم قائل نیستم که 10% ما درای خدا باشیم. درای خدا بودنی است که مجاز به نام خدا که شدی، با خدا که قائل شدی، دروغ نگویی، قسم نخوری، جان برادریت نزنی، همسایه‌ت تاوان نتی، یک برادر دیگه تاوان نبید. این دمی بازار است. یک مال هم مفرشه 50 قرآن میخوره. چرا قرآن میخوره؟ باز میگه که بری اون مالش خراب، اون مالش بکار نه. در این مسجد ها اگر نه جای هم نیست سانه خود دیدی. قربانش هم گپ به مسجد نیست، گپ به ایمان است. هرچی مسجد زیاد شوه که عوام درست نباشه، مسجد چی میکنی؟ 50 حکومت دیگه بیایه. توبه خدا مرا در کار خود گرفتار نکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم که تیاراش زنده شوه که تا عوام اصلاح نشه نه طالب چیز میکنه نه دیگه. گپایت خوبش بود. خداحافظ. بسیار تشکر. برو بخیر باش. بسیار تشکر. بسیار زیاد تشکر از اینکه امروز هم گزارش ما را شما تماشا کردین. گزارش ویژه ما را از منطقه پل خشتی. بعد از 2 دهه زیادتر پل خشتی پاکسازی شد. اما یک چیزی که ما باید تو را بگویم، هر تغییری که در وطن ما بیایم ما طرفدارش هستیم. هر پاکسازی که میشه به خاطر نظم، به خاطر پاکی، به خاطر صفایی ما طرفدارش هستیم. اما یک خواهش است از من برای مسئولینی که وقت تغییر میایه باید در قسمتی که باز دیگه جایی برشان ساخته شود که اونا هم بتونن کاروبار بکنن، که خدای نخواسته کسی در خانه گشنه نمانه. به خاطر که هر نفر که از خانه میبرایه اونم تو با امید است که بیاید یک کار کنه در سر کراچی یا دستفروش یا دکاندار که یک 4-5 قلال به طرف خانه ببره. با او خاطر طرفدارش هستیم باید یک جای برشن منظم جای ساخته شود، اونا هم بیکار نمانند. من مطمئن هستم که امارات هم طرفدار این گپ است. شما این سرک اگه میبینید تا به خود پل خشتی که پیشتر در گزارش ما همراه هموطنان ما صحبت کردم، اصلا باورتان نمیشه که اینجا پل خشتی باشه. این سمت به طرف پل خشتی و این سمت تا به خود جاده میوان، سپاهی گمنام، سر چوک بگوییم تا یک قسمت. بر صورت فرصت ما تمام است. خداحافظی میکنم تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شد.